شما رفته جیش فاطمیون علیهم السلام درست کردید، فرستادید سوریه به خاطر دفاع از کی؟ به خاطر دفاع از بشار اسد و به خاطر شیعیان رو خر بکنید، اسمش رو گذاشتید دفاع از حرم. مانند زمان عثمان پیرهن عثمان را بلند کرده بودن که ای عثمان اینجا کشته شده، ما بریم از عثمان دفاع، در حالی که معاویه خودش میخواست عثمان کشته بشه. متوجه هستید؟ اونجا مردم شام را خر درست میکرد، اونها هم نوحه میخواندن و گریه میکردن که عثمان کشته شده، باید بریم از اون انتقام بگیریم. کی کشته؟ او را امیرالمؤمنین علیه السلام کشته، بریم انتقام بگیریم. در عصر ما هم یک معاویه این زمان. دفاع از حرم، تو حرامزاده اگر نباشی، خب بقیع مگر حرم نیست؟ بقیع مگر حرم نیست؟ 4 امام معصوم علیه السلام اونجا دفن نیست؟ 4 مشهد، 4 کربلا، 4 نجف اشرف مخروب. و شما بقیع رفتید نرفتید؟ اونجا برید ببینید حال زار را، شیعیان چطور ذلیلن، بیچاره را میزنن جلو چشم خانم‌ها، شیعه را وهابی میاد با سیلی میزنن.